سجاد جوانی در آرزوی قدرت بیپایان از طریق ارتباط با جن هاست و توی این مسیر با مرشدی آشنا میشه. این مرشد جنی رو در اختیار داشته که قدرتمندترین جن روی زمینه، جنی که حتی بزرگان ما به او احترام میذاشتن و میخواد اون جن رو در اختیار خودش بگیره. آیا موفق میشه؟ سجاد با جهشی ناگهانی از خواب بیدار شد. نفسش به شماره افتاده بود و عرق سردی پیشونیش رو پوشونده بود. نفس عمیقی کشید و به اطرافش نگاه کرد. در نور کم مهتاب که از پنجره اتاقک محقرش توی حاشیه شهر میتابید، وسایل ساده و کهنش رو دید. اما اون چیزی که توی ذهنش نقش بسته بود هیچ شباهتی به این دنیای خاکی نداشت. خوابی که دیده بود اونقدر واضح و ملموس بود که گویا خواب نبود، بلکه واقعیتی از دنیایی دیگه بود. تمام وجودش از هیبت اون خواب می‌لرزید، اما در اعماق وجودش جرقه کوچکی از یک هیجان بیمارگونه هم شعله می‌کشید. هیبتی که نوید چیزی رو میداد که همیشه در آرزوش بود: قدرت و شهرت. اما بیایم به چند ساعت قبل برگردیم، به جهانی که خواب برای سجاد ساخت. سجاد تنها توی قلب بیابونی بیکران ایستاده بود. زیر پاش شنهای نرم و سرد بود و آسمون بالای سرش پرده مخملی و سیاه بدون ماه و حتی یک ستاره. تاریکی آنچنان مطلق بود که گویی جهان رو بلعیده بود. بادی سرد و زوزکش از میان شنزارها می‌گذشت و بر اندامش می‌نشست. ترس وجودش رو فرا گرفته بود. هر قدم که برمی داشت صدای خرد شدن شنها زیر پاش مثل فریادی در سکوت مرگبار کبیر میپیچید. نمیدونست کجاست یا چجوری به اینجا اومده. فقط میدونست که گم شده. ناامیدی تقریباً تمام وجودش رو گرفته بود که ناگهان چشمش به تیرگی عمیق‌تری در فاصله کمی جلوتر افتاد. با احتیاط نزدیک شد. یک چاه آب بسیار قدیمی و با سنگچینی فرسوده در اطرافش. وقتی به لبه چاه رسید خم شد و به درونش نگاه کرد. سطح آب به آرامی می درخشید و انعکاس ضعیفی از آسمون بی ستاره رو در خودش داشت. آب فراوان و زلالی به نظر می رسید. در همین حال ناگهان نوری از سمت راست تابید. نوری که در اون تاریکی مطلق مثل خورشیدی می درخشید. با کنجکاوی سرش رو به اون سمت چرخوند. چیزی که دید نفسش رو توی سینه حبس کرد. 3 نفر بودن. 2 مرد جوان و یک زن که وسط اون 2 نفر ایستاده بود. همگی لباسهای سفید و بلند و نورانی بر تن داشتن که گویا از خود نور بافته شده بود. این نور چنان بود که تاریکی اطراف رو می شکافت و چهره‌های اون 3 نفر رو که زیبایی غیر زمینی داشتن آشکار می کرد. زن جوان جلوتر اومد. نگاهش آرام و عمیق بود. گویا اسراری از هزاران سال رو در خودش حمل می کرد. گفت: سلام بر تو ای سجاد. صداش مثل آوای زنگ‌های ظریف و دور بود. سجاد که لال شده بود با زحمت کلمات را از گلوش بیرون کشید. شما کی هستید؟ لبخند ملایمی بر لبان زن نقش بست. گفت: ما از زمان اجداد تو در کنار شما بودیم، اما شما ما رو نمیدیدید. سجاد گفت: چطور ممکنه؟ من هیچ وقت شما رو ندیدم. زن گفت: ما جن هستیم، از نسل‌های دور. در خدمت خاندان تو بودیم و حالا این امانت به تو رسیده. ما اینجاییم تا تو رو به قدرت برسونیم. کلمه قدرت توی اون تاریکی و تنهایی برای سجاد مثل آبی بود توی بیابونی سوزان.
تمام آرزوهاش برای ثروت، شهرت و احترام در همون یک کلمه خلاصه می شد. بدون هیچ تردیدی با چشمانی برق زده جواب داد: قبول دارم. زن دستش رو به سوی سجاد دراز کرد، اگرچه هیچ تماس فیزیکی در کار نبود، و گفت: پس عهد می‌بندیم. در همون لحظه نوری خیره کننده از عمق چاه به بیرون جهید، مثل ستونی از آتش سفید که تاریکی شب رو پاره می‌کرد و به سوی آسمون بی انتها شتافت. سجاد برای لحظه چشماش رو روی هم گذاشت و وقتی باز کرد توی تخت خوابش بود. اما این پایان ماجرا نبود، بلکه تازه آغاز اون بود. از اون شب به بعد هر بار که سجاد به خواب میرفت، اون سه موجود نورانی به سراغش می اومدن. اونها در جهانی رویایی که از شنهای طلایی و آسمون بنفش تشکیل شده بود، به او وردها، دعاها و طلسم‌های عجیب و غریب می‌آموختند. کلماتی که از زبانش جاری می‌شد گویی وزن و قدرتی ماورایی داشت و در بیداری اتفاق عجیب‌تری رخ می‌داد. اگر در حال عبور از خیابون بود و ماشینی با سرعت به سمتش می‌اومد، نیروی نامرئی اونو به کناری می‌کشید. اگه توی معامله تجاری طرف مقابل قصد فریبش رو داشت، همون نیرو شرایط رو به نفعش تغییر میداد. انگار دستی نامرئی همیشه مراقبش بود. سالها گذشت. سجاد از اون پسر جوان فقیر و گمنام به استاد سجاد مشهور تبدیل شد. دعانویس قدرتمندی که حل هر مشکلی رو به اون نسبت میدادن. ثروتش از حد گذشت و در خونه مجلل زندگی میکرد. افراد ثروتمند و قدرتمند از شهرهای دور و نزدیک برای گرفتن یک دعا یا طلسم به سراغش می اومدن. داشت به تمام آنچه که آرزو کرده بود می رسید. اما یه مشکل وجود داشت. دلش سیر نمی شد. هرچی بیشتر می گرفت بیشتر طلب می کرد. اما قدرت محدود اون سجن و محافظاشون دیگه براش کافی نبود. اون میخواست قدرتمندترین باشه. یه شب توی عالم خواب در میان اون دشت رویایی این درخواست رو با اونها در میون گذاشت. گفت: میخوام قدرتمندترینتون رو در اختیار داشته باشم. سجن نگاهی به هم انداختن. چهره زن که رهبرشون بود برای اولین بار جدی و نگران شد. گفت: این ممکن نیست. اون تنها در اختیار یک نفره، مرشد زورخونه قدیمی شهر. سجاد از خواب پرید. نام مرشد توی ذهنش میچرخید. همه اونو میشناختن. پیرمردی وارسته و مقدس که سالها بود توی زورخونه فرسوده در قلب کهنه شهر به ذکر و نوحه خونی برای امام علی میپرداخت. سجاد که سالها بود پا به چنین مکانهایی نگذاشته بود، اون شب راهی زورخونه شد. فضای زورخونه آکنده از بوی کهنگی چوب و عود بود. مرشد پیرمردی با ریشی سفید و چشمانی مثل چاه عمیق در جایگاه خودش نشسته بود. جوونا حلقه زده بودن و اون با صدایی گرفته و پرحزن اشعاری در وصف شجاعت و عدالت امام علی میخوند و گهگاه اشک از چشماش جاری میشد. سجاد که فقط برای مقصود خودخواهانه خودش به اونجا رفته بود، توی نگاه اول تحت تاثیر اون خلوص و اشکها قرار نگرفت. اون فقط قدرت میخواست. اما مرشد نگاهی عمیق به سجاد انداخت. گویا تمام اسرار نهفته در دل سجاد رو میخوند. سجاد شبها به زورخونه میرفت، نه برای ذکر، بلکه برای زیر نظر گرفتن مرشد. منتظر فرصتی بود. بعد از هفته‌ها، یه شب که مراسم به پایان رسید و همه رفته بودن، سجاد توی سایه‌ای پنهان شد و منتظر موند. وقتی مرشد مشغول جمع‌آوری وسایلش بود، نزدیکش رفت و با التماس و خواهش درخواستش رو مطرح کرد. گفت:
مرشد، میدونم که جن قدرتمندی در خدمت شماست. واسطه بشید خودش رو به من نشون بده. خواهش میکنم. ازش سوالی دارم. مرشد ابتدا مخالفت کرد، اما سجاد دست بردار نبود. به زانو افتاد و التماس کرد. ادعا میکرد که قصدش فقط رسیدن به معرفت بیشتره. بالاخره مرشد قبول کرد. با اکراه و در سکوت کامل اونو به اتاقک کوچک پشت زورخونه برد. هیچ طلسم یا دایره جادویی روی زمین نکشید. فقط توی سکوت اتاق ایستاد و چشماش رو بست. گویی در حال نجوایی درونی بود. ناگهان هوای اتاق سرد شد. چراغ نفتی کوچک اتاق نورش کم فروغ و سپس به رنگ آبی مرموزی در اومد. سجاد لرزه به اندامش افتاد. سپس موجودی در گوشه اتاق ظاهر شد. اما این موجود هیچ شباهتی به اون سه جن نورانی نداشت. قامتی بلند نزدیک به 3 متر داشت. پیکری عضلانی و خشن با پوستی به رنگ برنز تیره که گویی از فلز ساخته شده بود. چشماش مثل زغال گداخته می درخشید و نگاهش سنگینی کوه رو بر دوش انسان می گذاشت. این جن قدرتمند حارس نام داشت. سجاد با وجود ترس شدید با لکنت سلام داد و گفت من فقط میخوام بدونم چرا تنها در خدمت مرشد هستی؟ حارس با صدایی که گویی از اعماق زمین بلند میشد پاسخ داد در روزگاران بسیار دور من در قبیله‌ای از جنها زندگی می کردم که هیچ دینی نداشتیم و در گمراهی محض بودیم. روزی قبیله‌ای دیگه از جنهای کافر به ما حمله کرد تا قبیله ما رو نابود کنه. در اون تاریکی و ناامیدی ناگهان مردی در میان میدان نبرد ظاهر شد. هیبتی داشت که دشمنان رو به لرزه میانداخت. او امام علی بود. تنها با حضور خودش اون قبیله مهاجم رو فراری داد و قبیله ما رو نجات داد. از اون روز من و قبیلم مسلمون شدیم و جان و دلمون رو فدای مولایمون کردیم. من تنها در خدمت کسی هستم که عشق واقعی به علی در دلش جاودانه شده باشه. کسی که مانند این مرشد اشکش برای مولا علی جاریه. اما تو فقط به دنبال قدرتی. سجاد برای اولین بار در تموم اون سالها چیزی رو در دل خودش احساس کرد که براش بیگانه بود. شرمندگی. سخنان حارس مثل تازیانه‌ای بر روح خودخواه و قدرت طلبش فرود اومد. اما داستان به اینجا ختم نمیشه. سجاد از اون شب تغییر کرد. اون دیگه به دنبال طلسم و ثروت نرفت. دعانویسی رو کنار گذاشت و مانند مرشد راه عرفان و عشق به اهل بیت رو در پیش گرفت. سالها نزد مرشد موند و از اون درس ایثار، توکل و انسانیت آموخت. سجاد دیگه اون پسر جاه طلب نبود، بلکه مردی وارسته شده بود. اما چندین سال بعد مرشد از دنیا رفت و کمی پس از او حارس هم که دیگه وظیفش به پایان رسیده بود ناپدید شد. سجاد حالا به مرشد تبدیل شده بود. شبها رو به عبادت و روزها رو به خدمت به مردم می‌گذروند. اما یه شب سالها بعد از مرگ مرشد خواب عجیبی دید. خودش رو توی همون بیابون دید. همون تاریکی، همون ترس. اما این بار نه چاهی بود و نه جن نورانی. فقط یه چیزی توجهش رو جلب کرد. نور ضعیفی که از دور دست میتابید. به سمت نور دوید. وقتی نزدیک شد دید که اون نور از یک زورخانه کوچک و قدیمی میاد. در رو باز کرد. داخل اون مرشد پیر و حارس بزرگ بر فراز سکویی نشسته بودن و به او نگاه میکردن. مرشد لبخندی زد و با دست به او اشاره کرد که داخل شد. صبح که از خواب بیدار شد حال عجیبی داشت. احساس آرامش میکرد. اما در کنارش حس میکرد که یه وصیت‌نامه مهم
بر دوشش گذاشته شده. اون روز به سمت کهنه‌ترین زورخانه شهر رفت، جایی که سالها از اون دوری کرده بود. وقتی در رو باز کرد با صحنه غیر منتظره روبرو شد. جوانان زیادی اونجا بودن و همه منتظر او. یکی از اونها جلو اومد و گفت مرشد قدیم ما قبل از وفاتش گفته بود که روزی تو خواهی آمد و جانشین او خواهی شد. سجاد مات و مبهوت به جوان نگاه کرد. مرشد چجوری این سالها رو پیش بینی کرده بود؟ قبول کرد و راه مرشد رو ادامه داد. اما هنوز یک راز توی سینش پنهان مونده بود. یه شب وقتی تنها توی زورخونه بود احساس کرد حضور دیگه‌ای هم اونجاست. برگشت، کسی نبود، اما ناگهان سایه بلند و ترسناکی رو روی دیوار دید. سایه‌ای که به حارس شباهت داشت، اما این بار چشماش پر از آرامش بود. سایه پس از چند ثانیه ناپدید شد. آیا حارس واقعا رفته بود؟ یا شاید اون فقط در انتظار فردی بود که نه برای قدرت بلکه برای عشق به مولا علی سزاوار خدمتش باشه؟ و آیا سجاد روزی به چنین مقامی خواهد رسید؟ اینها رازهاییه که فقط زمان میتونه پاسخش رو بده. اگه از این داستان ماورایی لذت بردید با لایکتون از ما حمایت کنید.